که دین و عشق و ایمانم توی جانم هی جان خبر داری که رنج و درد و درمانم توی جانم هی جان خبر داری. دلم با دست کف خنده های ما زمین تو دلم با دست کف خنده های ما زمین تو ای جانم های شام هجرانم توی جانم هی جانم خبر داری که دین و عشق و ایمانم توی جانم هی جانم سلام دوستای عزیز، سارا هستم. شما را بسیار خوش آمدید میگم به این ویدیو. امیدوار است مرجع هستین، جور و خوب و صحت سلامت باشین. موضوع ویدیو امروز ما در مورد آموزش یک آهنگ بسیار زیبا از احمد ظاهر عزیز است که متنش است خبر داری که اشق و دین و ایمانم توی جانا. در قسمت شعر و کمپوزیشنش متاسفانه که من معلومات ندارم، نمیفهم که شعر از کی است و کمپوز از کی است. میریم دوستای عزیز یا آهنگ زیبا را شروع میکنیم. این آهنگ زیبا در تات بهره و جور شده دوستای عزیز و ما را میخوایم که طبق معمول از سی بخوانیم. خب اگر من از سی بخوانم، تات بهره و چی رقم شکل داره. البته در این آهنگ نی کومل همچنان استفاده شده، یعنی به عوض نی شد نی کومل استفاده شده. تات بهره است که اصلا ری و دایش کومل و یا فلت است، ولی در این آهنگ همچنان نی فلت و یا کومل استفاده شده که بعضی دوستا شاید در این قسمت یعنی اشتباه بگیرن، بگوین که این البته در راگ بهروی از دوستای عزیز مود و یا امو احساس آهنگ بر راگ بهروی نمیمانه یا به تات مربوط تات بهروی نمیشه. این مربوط تات بهرو است. مود آهنگ امو احساس آهنگ مربوط تات بهرو است دوستای عزیز که امی اسکیل دابل هارمونیک میجر سکیل میگن در موسیقی بین المللی. یعنی اگر ما دابل هارمونیک میجر سکیل آرو و افرو کنیم یا ascending و descendingش ما اینجا بخوانیم، چه رقم برای هر نوت چه رقمی نوت های از این شکل داره. ساری گما پا دا نی
ای آهنگ این دو تانی استفاده شده، یعنی نی کامل استفاده شده. اینتروی آهنگ بسیار زیبا نواخته شده که البته من به او زیبایی نمیتونم بنوازم، اما امون نوت ها رو من نوازم براتان. این اینتروی آهنگ است. اینتروی آهنگ از گه شروع میشه. آهنگ میاد بسیار زیبا، دمو سی میجر کورد استارت میشه و آهنگ از پش شروع میشه. دوستای عزیز، خبر داری که دین و عشق و ایمانم تویی جانا، هی جانا خبر داری. امی آیستایش هسته و امره یک انگوش کار میکنم. خبر داری که دین و عشق و ایمانم تویی جانا، هی جانا خبر داری. بعد از استایی آهنگ دوباره دم سی میجر کورد استارت میشه و ملودی شروع میشه. ملودی از گه شروع میشه. دوستای عزیز، این ملودیش هسته یا امو انترلودش هست که در تمام آهنگ استفاده میشه و من ایرم را یک انگشت کار میکنم. انتره آهنگ هم همچنان از اینمی سی میجر کورد شروع میشه و انتره از ده شروع میشه. دلم را بر دست کف خنده های نازنین تو ہے، دلم را بر دست کف خنده های نازنین تو ای جانان، آنیسگی یهای شام هجرانم توی جانا، هی جانا خبر داری. همراه یک انگشت. دلم را بر دست کف خنده های نازنین تو، دلم را بر دست کف خنده های نازنین تو ای جانان، آنیسگی یهای شام هجرانم
تمام آهنگ بود دوستای عزیز. ریتم از این آهنگ 4/4 تایم سیگنیچر است. میریم در کروا مایره در تمپوی 50 تمرین میکنیم. خبر داری که دین و عشق و ایمانم تویی جانا، های جانا. خبر داری که درد و رنج و درمانم تویی جانا، های جانا. خبر داری دلم را با دست کف خنده های نازنین تو. دلم را با دست کف خنده های نازنین توی جانا. آنیستگی یه ها